السلام علیکم. یا امام علی علیه السلام مدد. برارا و بزرگا، این شمار امروز ولی کوی کوتل آوردم. امروز 28 سپتامبر 2025 است تاریخ. السلام علیکم یا علی مدد. آقای گلچی الاول خوبین؟ جان شم جوره بخیرین؟ صبحگاه تاریک بود مورایی شده دی. یعنی چم دیگه اون گرمی تازه بله شهری کویتا هم ده پبلیک درو هم ده راییه. فدا حسین خد غلام حسین پس منده. امروز 3-4 دنه زنکوم هم ده برای کوپیمایی پس منده اونا. پس منده او زنکو 3-4 دنه زنکو بود. اونا مون تا نیمی کور قد از مو بود. اونا پس مندن. ماشالله خوب میده میده هوا هم چلیده راییه. کولد هوا. چی مزه مونه، چی زبردست موسمه. برارا و بزرگا جایشم خالی دیگه. این یک تیمی دیگه در اومایه. این زوم کده نشان دادم شمار. اینجا رسیدن. این دیمه که مردم از ما دیم گفته سرمایده مونه. ده ای دیم خشک. ای دیم بوری ده ای دیم خشک چیه؟ نه چشمه نه چیه. حاجی غلام حسین نه رسیدی؟ و خیره خیریتیه؟ شکر ده بخیره؟ بله. شما پیش بیداری کدیم. آباد باشی. جایشم خالی شما بارین مو آمادی دیگه. این بله کوتلم پبلیکم ده. این از مو پیش بله کوتل باری دیگه شمارم. برارا و بزرگا بله کوتل ببرم. کوتل نشان بدم. این ده اینجا جنڈی پاکستان دیگهش یک دانه علم است. ماشاءالله. غازی علم تیرا اونچا رهیگا. علی علی عباس علی عباس. السلام علیکم. چی الاول؟ خوبین؟ جان شم جوره بخیرین؟ خیریتیه؟ وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. اینا گلی والا اسمم ده یار. اینا ماشاءالله ینگ جنریشنه. اینا رو در میدان تعاملی در مقابله. در مقابله انتظار که اونا نماده. پرقیچی شدن. خیر دیگه دفعه. تیم تیار است گلی از ما. باز علی محمد ما مگم. از ما و علی محمد هم کمپیتیشن است بخیره. نه از مو تیم تیار. این دفعه تیار مو کسا پورا یک هفته ایگنار ترینینگ داده دی. خو ماشاءالله یک هفته ترینینگ دادین. خودم مو آمده اینا انتظار بود که باید خد رئیس یک جای ما. سلام مستر جوری بخیر تیک تاکی. این دفعه مقابله نشده کجا اینا انتظار واپس آمده دیگه. یه توار کنسل کردن. نه کنسل باید اطلاع میداد دیگه. جوانا مو انتظار شده. نموگه ما دیشا و جوسی کلا خوردم از خاطر کمپیتیشن. یار شباش بچه تایره. نه جوسی کلا داده بچه خواه. شباش یار. نیتر اینا میتا تیار کوی را. انرژی به حالش داد که با این مطلب فرست پوزیشن را گرفتنی است دیگه. یار نه گو جای تایر زم را
بله گاڑی دم رایم شد. ما گفتم نکی بله گاڑی هم ده. گاڑی تا از اینجی مایه نه؟ تا پسی کوتلا. یعنی اینجی رای جور کده تو؟ جیپ مایه جیپ. ما هم دو برای جیپ هم دو. خو فور ویل مایه. دیگه گاڑی هم ده نمیتونه؟ دیگه گاڑی هم ده نمیتونه. بغیر فور ویل. او شیله پیش کسا شیله خالی باجریه. باجریه زیاد. باجری زیاد آن. خو از اونجی کسا خالی فور ویل مایه. ماشاءالله بچه اینجی ملم زده. علم ابوالفضل عباس علیه السلام. بله کوتل. ماشاءالله. یارم اونجی دا استیدیوم علی محمد اینا کی کمره داره نه؟ اونجی از موم کمره است. آن دمو حال نه دو حال سه کمره یا؟ یک کمره از اونایه، یک کمره از مو هورایزن ادونچر کلبا، یک کمره دیگه از علمدار ادونچره. از اونها ایکینگ هم است. از اونها ایکینگ هم است. هم فوتبال هم ایکینگ. عباسیه ایکینگ. آن اونجی فوتوار زده، کلان پوستر هم زده عباسیه ایکینگ. از اونها فوتبال هم است. در نامی وزاره گیرین. یه نبیراره و بزرگا شما رو بله کوتل آوردم. اون روز تازه بر شده. یعنی روز توخ تازه بر شده بله شخی کوتل تازه گرمی هم ده. تا رایین. خو بال رایین. بچه را ٹریننگ بھی دینا میتر. یه نه ماشاءالله. السلام علیکم یا علی مدد. چی الاول؟ خیریت ٹک ٹاک ماشاءالله. یه نه یک تیمی دیگه هم رسید. ماشاءالله کلویا. کی؟ عبدالرزاق لالایگنا. خو پس منده. کونه گلی والای مویا یار عبدالرزاق. مثل بوزغلا ولی کسا پاسپورت سیل غمی چوچیخ مخن. خو مامزو. یار سه چهار زنه کومم ده. آنو سیاسروی پنجابی آی. سیاسروی پنجابی آی اونا پس منده. دیگه خوبین. مهربانی شما خوب هستین جان شما جوره بخیرین. عالی مان. فول نشتم قدیم دیخالیم. نه انتظار از اینا بودی چون تو برادرم گفت قد رئیس ما اینا. اینا برادر جان رئیس ما کنسل شد نه بود. اینا هایکینگ مقابله بود از بچکیچا. پیشنهاد توارم بود. ماشاءالله ای ترش بود اینجا بله کوتل. ما بین زمو عبدالساین کی؟ خو عبدالعلی چی بود نمو پلمبر بیچاره کی کران گرفت شده. عبدالحمید او مامین چی بود نه؟ خو یه نه یه توار نیه ان یاد چی بخیر رفت از این دنیا. خدا بیا مرزان. خدا حافظ دیگه مولا مدد دیگه. تشکر.